سلام. توی این ویدیو میخوام راجع به غذاهای مفید برای مغز صحبت بکنم برای پیشگیری از فراموشی، پارکینسون، لرزش دست و خیلی از بیماری‌های مغزی و حتی سکته مغزی. حتما همراه من باشید. دکتر احسان میرزایی هستم. با افتخار برای سلامت شما تلاش میکنیم با تیممون. حتما ویدیوهای ما رو فالو بکنید، لایک فراموش نشه لطفاً، به خاطر اینکه این باعث میشه که خیلی از افراد دیگه هم بتونن از این ویدیوها استفاده بکنن و به سلامت برسن، چون ما هدفمون رو گذاشتیم آموزش سبک زندگی سالم. حتما یکی از اعضای رئیس قلب، مغز و کبد هستند که باید مواظب سلامتش باشیم. مغز هست. ما برای اینی که مغزمون سالم باشه باید یک سری موارد رو رعایت بکنیم و از یک سری غذاهایی استفاده بکنیم که تقویت مغز بکنن، چون این مغز قراره که حداقل 80 90 و انشالله 120 سال برای ماها کار بکنه و اگر که مغزمون درست کار بکنه، خب خیلی از مسائل مشکلات خودمون رو میتونیم حل بکنیم، در جامعه میتونیم آدم موفقی باشیم و خیلی از موارد دیگه‌ای که خودتون بهتر میدونید. پس برای تقویت مغز، غذاهای مغزی که بخوایم معرفی بکنی آقای میرزایی چیا هستن دکتر؟ اینا رو به ما بگو که ما اینا رو شروع کنیم رعایت کردن و مغزی قوی داشته باشیم و خدا نکنه بیماری‌های مغز به سراغمون نیاد. الان خب خیلیاتون توی کامنت ها، توی جلسات حضوری که منو میبینید نگران از فراموشی هستید، نگران از پارکینسون و لرزش دست و اضطراب، استرس، افسردگی و اینا هستید. خب اگر شما تقویت مغز بکنید، قول بهتون میدم که اینجور مسائل بسیار کمتر میشن و راحت میتونید حتی بحران‌های متعدد روحی روانی رو هم مدیریت بکنید. اولین و مهمترین و در دسترس ترین غذایی که میخوام برای صبحونه بهتون معرفی بکنم استفاده از انجیره. اونایی که یبوست دارن صبح ناشتا میتونن انجیر خیس کرده استفاده بکنن. کسانی که تقویت مغز میخوان از انجیر استفاده بکنن. کسانی که تقویت قوای عمومی بدن میخوان از انجیر استفاده بکنن. مربای انجیر رو به عنوان یک وعده غذایی که تقویت مغز و حافظه میکنه، به خصوص در ایام امتحانات، به خصوص کسانی که کار فکری دارن، حتما از دستش ندید. دومین صبحونه این که ما ایرانی‌ها خیلی استفاده می‌کردیم و حتی در درمان پوکی استخوان هم بسیار به ما میتونه کمک بکنه و پیشگیری میکنه از استئوپوزیت. چی هست؟ استفاده از مربای کدویی که توی آهک درست میکردن. خب اینو شاید مادر بزرگا نمیدونستن که چرا دارن داخل آهک خیسش میکنن. میگفتن خب ما در این مقداری ترد میشه، خوشمزه میشه، بچه‌ها خوششون میاد. نه، وقتی که تو آهک، روش تولیدش هم میتونید توی اینترنت سرچ بکنید و در حقیقت روش تهیه مربای با آهک رو یاد بگیرین. سوا اینی که ترد و خوشمزه میکنه مربای کدو، باعث میشه که دندونها محکم بشن، استخوانها محکم بشن و البته خود کدو هم در منابع اومده که بسیار در افزایش عقل و افزایش حافظه بسیار به شما میتونه کمک بکنه. میتونه از کدو حلوایی و یا کدو خورشتی به طور دائمی استفاده بکنید. دیگه برای تقویت مغز از چه مواردی استفاده بکنیم؟ در منابع اومده استفاده از مویز. حتی مویز رو دیابتی‌ها میتونن استفاده بکنن با محدودیت، البته زیاده روی در مصرفش نکنن، چون مویز نسبت به کشمش میزان قند خون کمتری داره و باعث افزایش قند خون به نسبت در حقیقت انگور و کشمش نخواهد شد. مویز رو حتی دیابتی‌ها با مقدار کم، مثلا 5 الی 7 تا هر روز استفاده کنن و یا صبح ناشتا 21 مویز استفاده کنید در افزایش حافظه، افزایش سیستم ایمنی بدن و تولید خون صالح به شما میتونه کمک بکنه. تا اینجای ویدیو لطفاً لایک فراموش نشود. 3 ثانیه کلا زمان میبره. متشکرم از لطف شما، به خاطر اینکه باعث میشید خیلی از هموطن‌ها بتونن از این ویدیو استفاده بکنن. دیگه استفاده از گلابی رو هم به عنوان کمپوت، هم به عنوان میوه، هم به عنوان مربا در سیستم غذاییتون داشته باشین. علاوه بر تقویت قلب، تقویت مغز هم میکنه. دیگه استفاده از سبزی گشنیز در فصل خودش استفاده بکنین برای تقویت حافظه، عالی است.
دیگه چی؟ استفاده از آبگوشت مغز گوسفندی در افزایش حافظه بسیار بهتون کمک میکنه. و آخرین مورد استفاده از عطرهایی هست که خود این اروماتراپی میدونین که در افزایش حافظه و قوت گرفتن مغز بسیار بسیار مؤثره. برای همینم که بوده که مراکز فروش گیاهان داروی قدیمی‌ها بهشون میگفتن عطاری، عطر داره. استفاده از عطر نرگس، استفاده از، البته اینا همه سالم و ارگانیکشون، استفاده از عطر به لیمو، استفاده از عطر بها نارنج و گل محمدی که همه مواردی که بهتون گفتم در افزایش حافظه موثرن. و یه نکته کلیدی رو فراموش نکن، ترشی نخوری یه چیزی میشی. سعی بکنید ترشی و تندی زیاد استفاده نکنید.